شنونده های عزیز سلام. در این برنامه گفتگوی دارم با راس ویلسون سفیر آمریکا در افغانستان. تشکر آقای سفیر. میشه در مورد دیدارهایی که با گروه‌های مختلف در قالب برنامه‌های شنیداری تان داشتید معلومات دهید؟ First, I want to extend my condolences to you on اجازه دهید پیش از این که به پرسش‌های شما پاسخ بدهم روی چند مورد نظری داشته باشم. در نخست من می‌خواهم که تسلیت خود را برای شما به خاطر از دست دادن شماری از همکارانتان در چند هفته اخیر بیان کنم. ما این حمله ها را شدیداً محکوم کردیم. برای ما تخریب آزادی بیان بسیار ناراحت کننده است و ما در مورد آن توجه جدی داریم. یکی از دستاوردهای 19 سال پسینه که ما واقعاً می‌خواهیم ادامه پیدا کند همین آزادی بیان است. دست کم برای من انعکاس این آزادی که نزدیک به 10 سال پیش به اینجا آمدم و یک مصاحبه روبرو داشتم یک انعکاس مثبتی بوده است. At least for me, in part as a reflection of that, this you'll be interested to know. This is, I'm almost certain, the first one-on-one interview I've done since I arrived in this country a little over 10 months ago, and I think reflecting the importance that I attach in this, our mission here in Afghanistan attaches to media freedom and to the kinds of things that we want to see endure in Afghanistan. Obviously, the one of the main sets of issues that we have been involved in, that I've been involved with, بخشی از مأموریت ما در افغانستان تماس با آزادی بیان بوده است که می‌خواهیم در افغانستان دوام پیدا کند. به گونه واضح یکی از موضوعهای مهمی که ما با آن درگیر بودیم مسئله گفتگوهای صلح بوده است که بلندترین و مهمترین اولویت مردم افغانستان است. من عضو مذاکره کننده نیستم یا رهبری این مذاکرات را بر عهده ندارم. او خلیلزاد است که این وظیفه را به دوش دارد. اما من نقش خود را در این میان چنین می‌بینم که نه تنها با دولت افغانستان ارتباط مستقیم روزانه داشته باشم، بلکه با گروه‌های دیگر افغان و شهروندان از جمله جامعه مدنی، اعضای پارلمان، تجارت پیشه‌ها، شخصیت‌های مذهبی، رهبران ولایتی و دیگر گروه‌ها نیز برای گرفتن دیدگاه‌های آنها روی صلح دیدارهایی داشته باشم. Of civil society organizations and parliamentarians and business figures, religious figures, provincial leaders, and so on and so forth. And in part for that reason, we are in the midst of a series of what we call listening sessions. به این دلیل ما جلسه شنیداری داریم که از سوی مرکز لینکن در سراسر افغانستان برآ انداخته شده است که مخاطبان را از 225 مرکز که ما در ولایت‌ها داریم گرد هم جمع می‌کند که امروز جلسه ما با تجارت پیشه‌ها بود و این چنین نشست‌ها را در جریان چند هفته اخیر با شمار دیگر گروه‌ها نیز داشته‌ایم. من چیزهای اندکی را می‌گویم اما مهمانان در مورد پرسش‌های اشتراک کنندگان افغان پاسخ می‌دهند و ما گفتگویی در مورد روند صلح، مشکلات روند صلح و در مورد یک زمینه مشترک که بتواند موضوعها را حل کند داشتیم. The guest speakers that we have speak at somewhat greater length. They respond to some of the questions that Afghan participants at our learning centers pose. And then have a conversation about the peace process, about the problems in the peace process, about where there might be potential common ground or anyway issues that need to be explored and sorted out. Today, for example, with business leaders, got in a whole conversation. به گونه مثال امروز ما با رهبران تجارت پیشه گفتگو روی اقتصاد در بخش سکتور خصوصی داشتیم که واقعا عالی بود. تمام اینها از بهر کمک برای شکلگیری دیپلماسی من با دولت است و دیپلماسی است که ما به گونه فراگیر در این روند در گفتگوهای دوحه شامل هستیم. من بسیار خوشحال خواهم شد تا در این موارد و لیست نشست‌هایی را که ما داشتیم صحبت کنم. I'd be happy to talk at greater length about those listening sessions and some of the things we've heard there. We've had 4 of these sessions so far over the last 6 weeks or so.
ما در جریان 6 هفته اخیر با 4 گروه دیدارهایی داشتیم با رهبران زنان، اعضای پارلمان و رهبران ولایتی در سراسر افغانستان و امروز هم با 3 تن از تجارت پیشه ها. در هر کدام این دیدارها من یک سری سوالهایی را برای شروع گفتگو پرسیدم. برداشت را که مردم از روند صلح داشتند، چیزی که آنها فکر می‌کنند این است که باید برای حل مسئله یک نقطه مشترک به میان بیاید. من می‌خواهم پاسخها را که آنها در این مورد دادند که روی 3 مورد استوار بود به گونه مختصر برای شما ارائه کنم. امید، ترس و کمبود معلومات. امیدها در اوایل به ویژه پس از آغاز گفتگوهای دوحه بیشتر شده بود، اما در این اواخر ترس و نگرانی از افزایش خشونت‌ها و برگشت طالبان به حکومت افغانستان بیشتر شده است. اما کنجکاوی و شکایت‌های زیادی روی کمبود معلومات در گفتگوهای دوحه بود که چی اتفاق خواهد افتاد و این همه ابهامات سبب شده است که نگرانی‌ها از این که سرانجام چی خواهد شد بیشتر شود. در مورد نقطه مشترک شمار اندک به این نظر بودند. بیشتر تمرکز روی این بود که آنها چی می‌خواهند. اکثریت آنها نمی‌خواهند که امارت اسلامی بالایشان تحمیل شود. می‌خواهند که نظام فعلی ادامه پیدا کند و بیشتر روی دستاوردهای 19 سال پسین تاکید داشتند که باید از لحاظ سیاسی، اجتماعی، اقتصادی و ویژه حقوق بشر، حقوق زنان و اقلیت‌ها حفظ شود. در مورد مشکلات بیشترین تاکید را آنها روی مسئله خشونت‌ها داشتند که آنها روایت‌های زیادی در این مورد داشتند که برای من به عنوان سفیر آمریکا شنیدنی بود. همچنان در مورد همسایه‌های افغانستان نیز نگرانی‌هایی داشتند و در مورد تصمیم آمریکا برای ادامه همکاری در این کشور نیز نگرانی‌های وجود داشت. دوباره در مورد آنچه که من این گفتگوها را آغاز کرده بودم، 225 مرکزی که همشان از طریق آن اشتراک داشتند، صحبت‌ها را آغاز کردم. 15 الی 20 تن در هر یک از این مرکزها برای اشتراک در این بحث آمده بودند و من روی یک مورد تاکید کردم، اینکه گفتگوها با آنها من را وادار برای شنیدن و گوش دادن حرفای آنها روی مسئله صلح و دیگر موضوعها کرد. Want to see the current system continue, and in particular have stressed the importance of the gains of the last 19 years, whether it was socially or economically or politically, maybe especially the last in terms of human rights, to listen and hear and report back to Washington. تا صحبت‌های آنها را شنیده و نظریات آنها را دوباره در مورد صلح به واشنگتن گزارش دهم و این نشست‌ها همچنان فرصت را برای افغان‌ها فراهم ساخت تا در میان خودشان صحبت کنند که واقعاً فوق‌العاده مهم است. من حکومت، وزارت صلح و شورای عالی مصالحه ملی را نیز تشویق کردم تا با شهروندان کابل و دیگر افراد در ولایت‌ها در تماس باشند. A lot more with Afghan citizens, both in Kabul and maybe especially out around the provinces. حال می‌خواهم در مورد گفتگوهای دوحه صحبت کنیم. در گفتگوهای صلح دوحه روی 4 مورد به توافق رسیدند که یکی از آنها روی توافقنامه آمریکا و طالبان است. موقف آمریکا در این مورد چه است؟ نظر شما چه است در این مورد؟ Well, I think the most important thing that I think about the negotiations is that they succeed. خب فکر میکنم مهمترین چیزی که من در مورد مذاکرات فکر میکنم موفقیت آن است. من فکر میکنم که بسیاری مردم باور دارند که برای پایان این درگیری ها راه حل نظامی وجود ندارد. این به این معنا است که باید به راه حل از طریق گفتگوهای سیاسی بپردازیم و آن هم از طریق مذاکرات امکان پذیر است. بنابراین به گونه محافظه‌کارانه باید عمل کنم و این چیزی است که برای موفقیت این مذاکرات انجام دادن میتوانم. واقعیتی که حالا جریان دارد همچنان مهم است و شما نمی توانید که روند سیاسی داشته باشید تا زمانی که افراد دیدارهایی نداشته باشند و به گونه واضح حالا در جریان 19 سال این نخستین فرصت عالی است که احزاب با هم شیشتن و با همدیگر صحبت می کنند. قسمی که شما بهتر میفهمید، من فکر می کنم که آغاز این مذاکرات که حالا نزدیک به 3 ماه از آن میگذرد با دشواری‌های به همراه بوده است و به یک پیشرفت سریع و یک راه حل سریع دست نیافتند. من فکر می کنم که جریان‌ها در مورد توافق روی بعضی مسائل نزدیک شدند. یک بار که روی آن توافق کنند، پس از آن می شود روی آژاندا تصمیم بگیرند و فکر می کنم چالشی را که افغان‌ها یا در حقیقت تمام مذاکره کنندگان دارند این خواهد بود که چگونه گفتگوها را ساختاربندی کنند. آنها می توانند مکانی را که مورد توافق دو طرف باشند انتخاب کرده و اهداف، مقاصد و موقفشان را
آنجا مطرح کنند و بیشتر روی چند عناصری که دست کم برای هر دو طرف عناصر مشترک باشند و طرفها را قادر بسازد که روی موضوعهای سختی که برای هر دو طرف مانع است صحبت کنند. ما بسیار به این گفتگوها و موفقیت آن متعهد هستیم. Start to put together at least some elements of commonality that then can enable them to tackle some of the harder topics there. We are very committed to these talks and to their success. به نظر شما طالبان و حکومت افغانستان آیا می‌خواهند که صلح پیاده شود و گفتگوها نتیجه دهد؟ Both sides want to achieve a settlement. هر دو طرف می‌خواهند که به یک توافق برسند. معنای گپ این است که باید مصمم باشند. به گونه‌ای واضح و با دلایل بسیار خوب مقام‌ها در اینجا اولویتشان را آتش بس می‌دانند یا دست کم خواهان کاهش خشونت‌ها هستند. من باید بگویم که آرزو داشتیم که این اتفاق می‌افتاد و توافقنامه صلح آمریکا و طالبان را دنبال می‌کرد و ما عمیقاً ناامید شدیم که این اتفاق نیفتاد و ما برای طالبان واضح ساختیم. من فکر می‌کنم یکی از پیام‌هایی که به گونه‌ای واضح در نشست ژنو مطرح شد روز دوشنبه و روز سه شنبه این بود که خواست‌های فوری برای کاهش خشونت‌ها و تجبس دائمی داشتند و به گونه‌ای واضح این یکی از موضوعهای مورد بحث بود. Monday and Tuesday was the near unanimous call for less violence and for a permanent and comprehensive ceasefire. Clearly that's going to be one of the main topics of discussion, but a comprehensive political. اما یک توافق جامع و فراگیر نیاز به یک سری چیزهای دیگر نیز دارد. مسئله ترتیب بندی هم مطرح است که چه چیز باید در نخست قرار بگیرد و اینکه چگونه چرخ روند صلح واقعی در حرکت شود. The real dynamics of a peace process get moving. اگر برای یک توافق صلح نیاز به ایجاد یک حکومت موقت باشد، آیا چنین چیز امکان پذیر است؟ شرایط مهیا است؟ من فکر می‌کنم بهتر است این پرسش مستقیم از جریان‌ها پرسیده شود، نه از ما. نظر ما این است که این یک روند به رهبری و مالکیت افغان هاست. این مربوط جریان‌ها می‌شود که تصمیم بگیرند و روی شکلگیری این گفتگوها رایزنی کنند یا ای که گام‌های مشخص برای رسیدن به هدفشان بردارند. من فکر می‌کنم معذرت می‌خواهم که از این پرسش می‌گذرم. موقف رهبری جدید آمریکا آقای جو بایدن در مورد صلح چه خواهد بود؟ One of the things in diplomacy is that it's very high. یکی از چیزهایی که در دیپلماسی دشوار است این است که پیش بینی نمی‌توانی که مردم چی می‌خواهند بگویند. معاون رئیس جمهور بایدن مسئول سیاست خارجی آمریکا نیست در این موضوع. از زمان انتخابات ما او یک دیدگاه و یک نظر روشنی را در مورد سیاست خارجی آمریکا نسبت به افغانستان بیان کرد. من از آن خبر ندارم. او به عنوان معاون رئیس جمهور نسبت به این کشور بسیار علاقه داشت. عمیقاً آن را تعقیب می‌کرد. چندین بار اینجا آمده و با بسیاری از رهبران دیدن کرده است. در مورد این که سیاست خارجی بایدن به گونه مشخص دنبال چیست، به ویژه وقتی که مشخصاً در مورد شخصیت او صحبت می‌کنیم، بسیار دشوار است چیزی بگویم. من فکر می‌کنم که حمایت جامع از سوی آمریکا، از سوی هر دو گروه و از سوی هر دو بخش کنگره آمریکا نسبت به افغانستان، نسبت به روند صلح، نسبت به دستاوردهای 19 سال پسین و نسبت به کاهش نیروهای آمریکایی از اینجا وجود دارد. روند کاهش در حالت جریان است و من میفهمم که این مسئله یک مقدار نگرانی‌هایی را اینجا خلق می‌کند. اما تمام اینها نیاز به حمایت و پشتیبانی دارد. این که چگونه اداره بایدن پس از 20 جنوری با این مشکلات برخورد خواهد کرد، برای من بسیار دشوار است که پیش بینی کنم و ترجیح می‌دهم این کار را نکنم. Have broad bipartisan support. How a Biden administration will take these issues on after January 20 is very difficult for me to try to predict, and I would really rather not.
در این اواخر حملات هدفمند رخ می‌دهد، اما کسی یا گروه مسئولیت نمی‌گیرد. این به چه معنی است؟ روند صلح را به کجا می‌کشاند؟ Well, the targeted attacks, the assassinations of journalists, حمله های هدفمند و ترور ژورنالیستان، مقام های پیشین حکومتی، معلمان، علما و دیگر افراد در این کشور در سال جاری واقعا عمیقاً و شدیداً برای کسی که به افغانستان توجه دارد و برای خود افغان ها دردآور است. قسمی که شما میفهمید شماری از این حمله ها مسئولیت گرفته می شوند. میفهمم که طالبان قتل یک نظامی عالی رتبه افغان را که پدر ظریف غفاری یکی از شهرداران میدان وردک بود به عهده گرفت. Bragged about the murder of a senior Afghan military official who is the father of a district mayor, I think in Wardak. Zarif Ghafari. The ISIS-K, Daesh, has taken credit for some. شاخه خراسان داعش مسئول شماری از قتل‌های هدفمند است. اما قسمی که شما می‌فهمید بسیاری از این قضیه‌ها نامعلوم باقی مانده است. این یک روش عملی است و همیشه به گونه‌ای واضح معلوم نیست که کی واقعاً مسئول است. و این مسئله هم دشوار به نظر می رسد که کی یا کدام گروه مشخص مسئول این حملات است. بعضی اوقات ما و دیگرها و مقام‌های افغان از معلوماتی که ممکن قابل دسترس باشد دور می باشیم. صرف نظر از این که این حمله ها از کجا می آیند، واقعیت این است که اینجا فرهنگ خشونت وجود دارد و طالبان عمیقاً با این فرهنگ خشونت همدست است و ما به گونه واضح در مورد این مسئله یعنی فرهنگ خشونت کار می کنیم و ما به نکایش خود از چنین حمله ها ادامه می دهیم. Where these attacks come from, the reality is that there's a culture of violence here. And at a minimum, the Taliban is deeply complicit in that culture of violence and frankly ought to be complicit in working to address that culture of violence. And I think we will continue to call out attacks of these sorts. We will condemn them, and we very much hope that there is a آرزو داریم که یک توافق روی بعضی مسائل در آینده نزدیک که منجر به کاهش خشونت از سوی طالبان شود صورت بگیرد و سرانجام منجر به آتش بس در میان دو طرف شود که مسئله دیگری است که ما را برای درک بهتر از آنچه که جریان دارد کمک می‌کند و این حمله ها از سوی گروه‌های مختلف انجام می شود که بعضی اوقات شناخت آنها بسیار دشوار است. Might help us better to understand what's going on in this space. Where violent attacks are carried out by a variety of groups and sometimes individuals whose motives are difficult to determine. اعلام کاهش نیروهای آمریکایی از افغانستان چه تأثیری بر روند صلح می‌گذارد؟ I think the main point that I would make to you is that U.S. forces and coalition forces here. من فکر میکنم مسئله اصلی را که میخواهم به شما بگویم این است که نیروهای آمریکایی و نیروهای ائتلاف به عنوان نیروهای ذخیره باقی میماند. ما به گونه فعال از نیروهای امنیتی و دفاعی افغان در صورتی که زیر حمله قرار گیرند دفاع میکنیم. ما به گونه فعال در مشوره‌دهی و آموزش با نیروهای امنیتی و دفاعی افغان در زمینه پلانگذاری و کمک آنها که چگونه عملیات‌هایشان را برا بیاندازند کار میکنیم. Some of the helping them better to shape their operations and the way in which they conduct their business to better protect the Afghan people. That force will, for the foreseeable future, remain strong and substantial. و این نیروها همچنان قوی و محکم برای یک آینده خوب باقی میماند و مسئله خروج که قبلا از سوی ایالات متحده آمریکا اعلام شده بر بنیاد شرایط و بر بنیاد توافقنامه صلح آمریکا با طالبان خواهد بود که شامل مذاکرات مؤثر با مقام‌های افغان، اقدام‌ها بر ضد گروه‌های هراس افغان در افغانستان می باشد. این تصمیم ماست که هر کاری را که انجام می دهیم برای حمایت از روند صلح افغانستان است. Negotiating effectively with the Afghan authorities
taking steps with respect to terrorist groups, Al Qaeda, and other terrorist groups in this country, and other provisions that are in that accord. It's our intention in everything we do here to support the peace process and not in any way to weaken it. روزها با انفجار در کابل آغاز می شود. خشونت ها ادامه دارد. در این اواخر خبرنگاران مورد هدف قرار می گیرند. کار برای بانوان خبرنگار دشوار است. این چه پیامی برای آینده دارد؟ اقدام شما به ویژه برای خبرنگاران زن چگونه است؟ As I indicated earlier, we object strongly to the violence that's taking place in ما this به خشونت هایی که در این کشور انجام می شود شدیداً معترض هستیم. به نظر ما طالبان بر بنیاد تعهدی که با ما در 29 فبروری انجام داده بودند عمل نکردند. ما به گونه مکرر از طالبان خواستیم که خشونت‌هایشان را کاهش دهد. متاسفانه تلاش‌های ما و تلاش‌های دیگر افغان‌ها و دیگر دوستان ما و سازمان ملل متحد موفق نشد و ما طالبان را از بحر این موضوع زیر فشار قرار می‌دهیم. این برای موفق شدن روند صلح و برای موفق شدن این کشور مهم است. It's important for the peace process, important for the success of this country. As for specific areas, تا جایی که مشخصاً مربوط ژورنالیستان می شود، من 2 هفته قبل با رهبران رسانه‌های مختلف به شمول رسانه شما دیدار داشتیم تا در مورد خشونت‌ها بر ضد ژورنالیستان صحبت کنیم. ما روی موضوعی صحبت کردیم که چگونه می شود این ایده‌ها مفید واقع شوند. ما این گفتگوها را به گونه آفلاین انجام دادیم و به گونه جدی بر حادثه هایی که رخ می دهند معترض هستیم و شدیداً از کارکردهای نیروهای امنیتی افغان برای حفاظت مردم افغان حمایت می کنیم. We care deeply about that. We object strongly to what's happening and strongly support the work of Afghan defense and security forces to protect the people of this country. تلاش‌های حکومت افغانستان را برای کاهش فساد چگونه ارزیابی می‌کنید؟ So, look, I think we know that corruption is a problem that exists pretty much everywhere. ببینید فساد مشکلی است که تقریبا در هر جای بسیار زیاد وجود دارد و ما درک می‌کنیم که این پدیده اینجا ایالات متحده، اروپا و در سراسر جهان وجود دارد. من فکر می‌کنم که یک دید قوی در میان ایالات متحده آمریکا و دیگر کمک کننده‌های بین المللی وجود دارد. اگر شما نشست جنیو را دنبال کرده باشید، ما نگرانی تقریبا تمام اشتراک کنندگان آن نشست را از بحر وجود فساد و ضایع شدن منابع در اینجا شنیدیم که ما و دیگر مالیات دهندگان ما قصد کمک به این کشور را داریم. اما بیشتر این پول‌ها به حساب‌های بانکی و جیب‌های افراد مشخص می‌رود که گیرنده‌های آنها مطلوب نیستند. that our taxpayers make available to help this country, diversion from its intended use into the pockets or bank accounts of individuals who are not its intended recipients. We've worked over many years to try to develop and strengthen systems. ما در جریان سالهای زیاد برای قوی ساختن نظام و یک سیستم از بحر مبارزه با فساد و یک مکانیزم شفاف پرداخت پول کار کردیم و تلاش کردیم که مسئله قضایی را نیز تقویت بخشیم تا قانون به دنبال افراد برود. ما با مقام‌ها روی بازگرداندن سرمایه کار میکنیم که اگر کسی از سرمایه های عامه به نفع شخصی خودش استفاده کرده باشد، باید آن سرمایه ها بازگردانده شده و به جای درست آن گذاشته شود. Set of arrangements so when someone is convicted of having diverted public resources to his or her own purposes, those assets can be recovered to the state and then put to their proper use. A common theme at the donor conference was the need to deal with impunity, which is to say the need for effective
یک مسئله مهم در نشست کمکی مسئله مسئولیت بود که گفته شد باید قضیه افراد مفسد پیگیری مؤثر، اجرای مؤثر و مجازات مؤثر شود، به ویژه کسانی که در رده‌های بلند نظام قرار دارند. در مورد این هم صحبت شد که چی چیزها قابل پذیرش و چی چیزها غیر قابل پذیرشند. ما توجه زیاد روی این موضوع داریم، هم در گفتمان‌های سیاسیمان و هم به عنوان پیشنهادهای عملی که برای وزیران ارائه کردیم، چی وزیر مالیه باشد که مسئولیت بهتری برای به دست آوردن کمک‌ها دارد یا نهادهای دیگری که مسئولیت اجرای قانون را به عهده دارند. ما اهتمام زیادی روی این موضوع داریم. این مهم است که رئیس جمهور حالا نام شماری از کمیسیون‌های مبارزه بر ضد فساد را گرفته است. We give a lot of attention to helping to address these matters. It's helpful that the president has now named members of an anti-corruption commission. He indicated at the donor conference حکومت دقیقاً پیش از نشست یک راهبرد تازه مبارزه با فساد را اعلام کرد که من باور دارم این اقدام‌ها مؤثر واقع خواهد شد. اما برای مالیه دهندگان آمریکایی، دولت آمریکا و برای دیگر کشورها مهم نتیجه ملموس آن است. چی رسیدگی به اتهام‌ها باشد یا بازگرداندن سرمایه‌ها و یا هم اقدام‌ها برای دستگیری متهمان که در این راستا ما از فعالیت‌های فساد آنها شنیده‌ایم. Whether it's in the form of convictions of perpetrators or recovery of assets or a significant and substantial diminution in the reports that we receive, the allegations that we hear about of corrupt activity. تشکر از شما آقای سفیر که در این برنامه اشتراک کردین. All right, thank you. و بیننده‌های عزیز ممنون از همراهی شما هم تا این دم. خداوند نگهدارتان.